دوستان سلام. امروز میخوام بهتون نشون بدم این دوچرخه‌ای که میدیدید داستانش چیه. این دوچرخه من با هفته‌ای 100,000 تومان پول تو جیبی اینجوریش کردم. حالا میخوام بهتون نشون بدم که چیکار کردم و چقدر آب میخورده. بعد دوستان من اول یه نکته رو بهتون بگم، همیشه وقتی میخواین چیزی وصل کنین هیچ وقت از این چسبای نواری استفاده نکنین. خیلی خیته. مثلا اینا من مجبور بودم، ولی اگه وارنیش داشتم این کار نمیکردم. خب منم چیکار کردم؟ از این بست هم خوبه هم محکم. اینی که اینجا میبینین یه چراغ مثل این سروالفای چراغونی، اینا یه مدلش هست. یه چراغ اینجاش یه دونه چراغ داره. من میخواستم اول برم بگیرم، گفتم نه بذار خودم درست کنم. اونم چیکار کردم؟ یه دونه باتری کتابی 50,000 تومان، 2 تا هم بلوک سبز، حالا رنگ بندی مختلف داره، 2 تا هم بلوک سبز، دونه 10,000 تومان، اینم 20,000 تومان. من همیشه وقتی چراغ میگیرم یه کوچولو وارنش حرارتی هم میگیرم. اینا اینجا هست، یه کوچولو میگیرم و که ظاهر خوبی بده نسبت به چسب برق خیلی بهتره. اینم یه دونه ریسه، یه کوچولو قطعی داره. اینم یه دونه ریسه است که من داشتم از قبل زدم. این برقی که میبینین من اول با دستمال کشیدم که برق بزنه، دیدم نشد. گفتم چیکار کنم چیکار نکنم، واکس کفش زدم. اینی هم که دیدید جا باتری اینه، این پای یه دونه چراغ شارژیه، اینجا هم جای یه دونه چراغ عقبه و این بوقه یه دونه تلمبه بادکنک من اینجا گذاشتم با یه نیم متر هم تقریبا شلنگ و یه دونه از این بوق پلاستیکی های داخل اسباب بازی فروشی ها و اینم که یه دونه باتری کتابی و کلید از همین بلوک هایی که اون طرف بود این ورم هست و یه دونه هم از اینا هم کلید هواپیماییه.